بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام، خسته نباشید خدمت همه شما شاگردان عزیز. امیدوار هستم که از صحت کامل برخوردار باشید. به ادامه درس مضمون بیولوژی صنف 12 هم شما را خوش آمدید میگم. امیدوارم تا آخر جلسه ما را همراهی بکنید، به خاطر که امروز عنوان را که ما شما مورد در رابطه با ازو بحث میکنیم خلاصه فصل دوم میباشه. یعنی ما شما امروز فصل دوم یک بار دیگر از اول تا آخر مرور میکنیم و کسانی که یگان جلسه را از درس از فصل دوم از دست داده باشند میتونن که در مرور خلاصه فصل دوم تعقیب بکنن. خب شاگردای عزیز، شما حتما تالی کتابای خود باز کردین و میفهمین که خلاصه فصل است. شما یک بار به گوشه تخته هم مشاهده بکنین. صنف 12 هم میخوانیم امروز، عنوان خلاصه فصل دوم صفحه 33 کتاب است و درس 14 هم. هدف را که ما و شما امروز باید برسیم مرور هست و یادگیری تمام فصل دوم می باشد. خب شاگردان عزیز، این صفحه سبز رنگ شما یک بار باز بکنین، صفحه 33 کتاب باز شده انشالله. بسیار خوب. خب شاگردان عزیز، قسمی که شما در جریان هستین در فصل دوم ما و شما در رابطه با امراض ژنتیکی، بی‌نظمی های ژنتیکی گپ زدیم و گفتیم که و همچنان در رابطه با عواملی که باعث بی‌نظمی های ژنتیکی در ما در انسان ها میشه ما و شما بحث کردیم و در رابطه با زو خواندیم. خب یک بار دیگه ما و شما باز هم تکرار میکنیم. خب ببینید شاگرد عزیز، در به صورت عموم بحث باز میکنیم روی میوتیشن. چی بود؟ ما و شما روی میوتیشن بحث داشتیم در رابطه با فصل دوم. ببینید شاگرد عزیز، ما شما میوتیشن در قدم اول باید عواملش را بفهمیم که عواملی که باعث میوتیشن میشه چی هست، بعد از اون ما شما یک تعریف میداشته باشیم. خب ببینید شاگرد عزیز، قطعا در محیط که ما شما زندگی میکنیم بعضی اوقات و بعضی جاها محیط هایی که ما شما زندگی میکنیم محیط ناسالم است و دلیلش هم اکثریت خود انسان ها میباشه. یک دلیلی که باعث میوتیشن یا بی‌نظمی های ژنتیکی در انسان میشه اشعه ماورای بنفش است که از نور آفتاب میتابه. شما در صنوف پایین و در مضامین دیگه در رابطه با ماورای بنفش خواندیم و همچنان در رابطه با لایه اوزون خواندیم. بعضی گازاتی که انسان ها از کارخانجات و از بعضی وسایل نقلیه استفاده میکنه نو وقت گازات میشه لایه اوزون یک مقدار تخریب کرده و از بین میبره و ماورای بنفش آفتاب که فوق العاده مضر است برای انسان ها، اینا داخل جو زمین میشه و باعث بی‌نظمی های ژنتیک در انسان ها شده میتونه. و همچنان دواهایی که انسان ها و ما و شما روزمره استفاده میکنیم اینها هم میتونه باعث بی‌نظمی های ژنتیکی شه. و همچنان استفاده از الکل، الحمدلله دین مبین اسلام الکل و خوردن الکل برای ما و شما چکار کرده؟ حرام قرار داده. و بان هم اینا باعث هیچ میشه میوتیشن یا بی‌نظمی های ژنتیکی میشه. خب ما شما میوتیشن حالی تعریف میکنیم که میوتیشن چی هست. میگیم که عبارت از تغییرات آنی یا ناگهانی که در موادهای ارثی به وجود میاد. ببینیم عبارت از تغییرات آنی و یا ناگهانی که در مواد ارثی به وجود میاد این میشه چی؟ میوتیشن، که عاملش هم گفتم. خب شاگردان عزیز، ببینید دانشمندان برای از اینکه ما و شما میوتیشن خوب و بهتر بفهمیم این به چند دسته تقسیم کرده و بنابر اونمو بی‌نظمی هایی که در موادهای ارثی به وجود میاره اینا رو تقسیم بندی کرده. پس ما و شما انواع میوتیشن هم میخوانیم که انواع میوتیشن کدام ها هست. انواع میوتیشن در قدم ببینید، ما شما یک جین میوتیشن داریم. چی داریم؟ جین میوتیشن. اینا رو خوب یک بار خوندیم، باز هم مرور میکنیم کسایی که یادشون رفته بود. دیگه چی داریم؟ کروموزوم میوتیشن داریم. دیگه چی داریم؟ جینوم میوتیشن. میوتیشن. خب ببینید شاگردان عزیز، ما شما در رابطه با جین میوتیشن گپ زدیم، گفتیم که هرگاه
تغییرات در یک جین به وجود بیاید، ایر میگه چی؟ جین میوتیشن. یعنی در حد در یک جین تغییرات میگه که ایر به نام میوتیشن نقطه‌ای هم یاد میکنه. میوتیشن چی؟ میوتیشن نقطه‌ای. به خاطر چی؟ به خاطر تنها در یک جین. جین مانند دانه های تسبیح ما گفتیم که در روی کروموزوم چی شده؟ چیده شده. چون در یک دانه جین تغییرات ایجاد میشه، از او خاطر به نام میوتیشن نقطه‌ای هم میگه. مثال شما میگیم که کمخونی داسمانن. چی کمخونی داسمانن؟ اون معاملی که جینی که باعث انتقال صفت کرویات سرخ خون میشه، در او تغییرات ایجاد میشه. به جای اینکه کرویات سرخ خون شکل اصلی و ثابت خود داشته باشه، به شکل چی میباشه؟ به شکل اینی، به شکل داسمانن میباشه که هم انسانهایی که به ای نو میوتیشن مبتلا هستن، اینا زود از بین میرن، اینا دچار کمخونی میشن و اینا نمیتونن اکسیژن به صورت درست چکار بکنه، انتقال بده. صحیح شد. خب نوع دیگه میوتیشنی که ما خواندیم در رابطه با چی بود؟ در رابطه با کروموزوم میوتیشن. ببینید شاگردای عزیز، کروموزوم میوتیشن خودش به نوبه خود به سه دسته، به چهار دسته تقسیم شده بود. ببینید، یکی دیلیشن بود. چی بود؟ دیلیشن. دیگه چی بود؟ انورشن. دیگه چی داشتیم؟ ترانسلوکیشن. ترانسلوکیشن. دیگه چی داشتیم؟ دیگه دوپلیکیشن داشتیم. دوپلیکیشن داشتیم. ببینید شاگرد، این چهار نوع از انواع کروموزوم میوتیشن بود. به خاطر چی کروموزوم میوتیشن میگه؟ به خاطر که در خود کروموزوم تغییرات ایجاد میشه. مثلا دیلیشن، اگر ما شما فرض مثال این کروموزوم، فکر کنید این کروموزوم است، دو تا بازو داره، نه یکی بازوی دراز داره یکی بازوی کوتاه، هر دو یک قسمت از کروموزوم دلیت شوه، ببین از دلیت گرفته شده دیلیشن یا حذف شوه، برازی چی میگه؟ برازی دیلیشن میگه. فکر کنید این قسمت از کروموزوم چی شد؟ حذف شد. پس این دیلیشن میگه. به خاطر ببین هرگاه یک قسمت از کروموزوم حذف شوه، بالای کروموزوم جین ها موقع داره، پس بسیار از صفات ها چکار میشه؟ هم حذف میشه. پس یک نوع بی‌نظمی های ژنتیکی به وجود میاد. درست شد؟ بسیار خوب. خب انورشن چه رقم؟ یک قسمتی از کروموزوم چکار میشه؟ خطا میخوره، باز دوباره سرچپه در قسمت اولی و قسمت های دیگر چکار میشه؟ وصل میشه. مثالش ببینید، اگر ما شما این قسمت یک کروموزوم دیگر اگر ما شما هم مد نظر بگیریم، ببینید فکر کنید که این قسمت چکار شده؟ خطا خورده، دوباره باشد یک کروموزوم دومی ما مثال بزنیم، این قسمت که شفافتر است. فکر کنید که این قسمت از اینجا خطا خورده، ببینید این رویش به این طرف است، این چیکار میشه؟ این دوباره میاد سرچپه وصل میشه در این قسمت به این شکل، به جای اینکه رویش این طرف باشه، این طرف باشه، رویش این دفعه چیکار میشه؟ این طرف میشه. یعنی اول قطع میشه، دوباره به اون قسمت چیکار میشه؟ سرچپه وصل میشه. خب قطعا ببینید وقتی که جین ها صفات انتقال میده به صورت منظم، به خاطر که باعث به وجود آمدن صفات ها میشه، اینا در قسمت های مختلف چیده شده. اما اگر این جاهایش تبدیل شوه، خب قطعا به نظمی ژنتیکی به وجود میاد. دیگر چی نو داشتیم ما شما؟ ترانسلوکیشن داشتیم. ترانسلوکیشن انتقال میکنه، یک قسمت از کروموزوم قطع میشه، باز انتقال میکنه در کروموزوم های دیگر. فرض مثال شما ببینید، این قسمت از اینجا چیکار میشه؟ میاد در این قسمت اضافه میشه. ببینید این دیگه قسمت چی شد؟ اضافه شد و این کروموزوم پس اضافه میشه درش دیگه. نه ببین، یا ما یک ذره ایسو از اینجا انتقال کرد یک قسمت، از ترانسفر میتونیم بگم گرفته شده، یعنی انتقال، یک قسمت از کروموزوم انتقال میکنه در یک قسمت دیگه چیکار میشه؟ وصل میشه. پس حتما میبینی این کروموزوم باید هم جین های مربوطی خود داشته باشه، اما بعضی جین های دیگه هم دیگه میاد چیکار میشه؟ اضافه میشه. دیگه چی داشتیم؟ دپلیکیشن داشتیم. دپلیکیشن هم به معنای دبل شدن، اضافه شدن. ببینید اگر ما شما ببینید فرض کنید یک قسمت از کروموزوم است، یک قسمت از کروموزوم دیگه از این قسمت میاد اینجا اضافه میشه. صحیح شد؟ دبل میشه. بی پس ای به اینی اندازه میشه. صحیح شد؟ این رو میگه دپلیکیشن، اضافه شد، دبل شد. درست است؟ خب
شاگرد عزیز، دیگه ما شما در رابطه به جینوم میوتیشن گپ زدیم. جینوم میوتیشن خودش بنابه خود به چند دسته تقسیم شده بود؟ به دو دسته تقسیم شده بود. یکی یادتان آمد؟ آفرین، یکی انیو پلویدی داشتیم و دیگه هم پولی پلویدی داشتیم. چی داشتیم؟ انیو پلویدی و دیگه چی؟ پولی پلویدی داشتیم. ببینید در انیو پلویدی که از جمله جینوم میوتیشن است، در چند کروموزومی چیکار میشه؟ چندین کروموزوم تغییرات ایجاد میشه، یا کم میشه یا اضافه میشه. مثالش ما شما میتونیم که چرا مثال بزنیم؟ داون سندرومه. چی داون سندروم؟ یا ترایزومی 21، ترایزومی 21، به خاطر که کروموزوم شماره 21 به جای اینکه یک دفعه بیاید این سه دفعه تکرار میشه. سه شد. ببینید پس در یک کروموزوم چندین دفعه چی میشه؟ تکرار میشه. از او خاطر مثالش ترایزومی 21 آورده که چند بار تکرار شده؟ سه بار تکرار شده. او فردی که به جای اینکه باید 23 جوره کروموزوم داشته باشه، 27 جوره کروموزوم داره. درست است؟ بسیار خوب. خب این حالی در رابطه با خود ترایزومی 21 هم ما و شما بحث داشتیم. گفتیم ترایزومی 21 در افرادی که مبتلا به این میوتیشن هسته، به جای اینکه کروموزوم 21 یک بار بیا، سه بار تکرار میشه. و اینا ببینید، ما گفتیم که این در این قسمت ما علایم میشه براتون میگم. ببین اینا از لحاظ ذهنی عقب مانده بودن، عقب مانده بودن نسبت به امراض ساری، حساس هستن، بسیار حساس هستن. ببینید این امکان داره که در یک اتاق وقتی یک شخص به مرض سرماخوردگی مبتلا باشه، اگر عدسه بزنه، اگر یک انسان سالم باشه، به آسانی شاید نشه که ایران مبتلا بسازه. اما کسایی که به این ترایزومی 21 یا به این نوع میوتیشن مبتلا باشه، اینا بسیار حساسن، فورس اینا رو میتونه که مصاب بسازه. درست است؟ دیگه اینا چی رقم هستن؟ اینا زبان پهن و دراز دارن. درست است؟ دیگه اینا چرا مشخصاتش چی بود؟ اینا اونم عضلاتشون، اعضای حرکیشون بسیار کند حرکت میکنن. پس عضلاتشون چی هست؟ عضلاتشون کند حرکت میکنن. ببینید اینا از جمله اونم علایم ترایزومی 21 یا داون سندروم. داون سندروم به خاطر چی میگه؟ به خاطر که بار اول یک دانشمند به نام داون اینو چیکار کرد؟ روش تحقیقات انجام داد، پس به نام خودش مسمی شد. درست است؟ خب ببینین ما شما دیگه در رابطه با جینوم میوتیشن، در رابطه با پولی پلویدی گپ زدیم. چی؟ پولی پلویدی. گفتیم هرگاه در انیو پلویدی یک کروموزوم میتونست که کم هم شود، بالا هم شود، یعنی زیاد هم شود، اما در پولی پلویدی مجموعه کروموزوم چی میشه؟ مجموعه کروموزوم زیاد میشه، زیاد میشه. ما شما در حالت نرمال چند این داریم کروموزوم؟ آفرین، ما دو این داریم. در حجرات جسمی چند این داریم؟ دو این. یک این از پدر، یک این از مادر. پس در طفل چند این کروموزوم بوجود؟ دو این. درست است؟ اما در پولی پلویدی چکار میشه؟ در پولی پلویدی مثلا میشه سه این، مثلا میشه چهار این. درست است که این در نباتات مفید هم است. بخاطر چی؟ بخاطر که حاصلات زیاد میشه. صحیح شد؟ خب شاگرد عزیز، دیگه ما شما در رابطه با موضوعات مهمی که بحث داشتیم و گپ زدیم، در رابطه با چی بود؟ در رابطه با تورنر سندروم و کلینفلتر سندروم ما شما گپ زدیم. ببینیم چی بود؟ تورنر سندروم. ببینید زنان به نوع میوتیشن مبتلا هستن که به جای دو تا اکس یک تا اکس دارن. پس برای بایش اکس صفر میگه. اینا لحاظ جسمی کوچکتر هستن، اینا عقیم هستن، نمیتونن که طفل به دنیا برن. و دیگه چی؟ کلینی فیلتر سندروم. ای باز در مردا بود. مردایی که به این سندروم مبتلا میشه، سندروم یعنی اختلال، وقتی که به اینا مبتلا میشه چیکار میشه؟ اینا از لحاظ جسمی جسامتشون بزرگ است، اینا اسپرم تولید نمیتونن، اسپرم تولید نمیتوانن. دیگه چه خصوصیت داره؟ اینا خصوصیشان چی هست؟ کوچک هستن. دیگه چی؟
بعضی خواص های زنانه را می‌داشته باشه. خواص های زنانه. درست است؟ بسیار خوب. دیگه ما شما در رابطه به یک بی‌نظمی دیگه که در رابطه با میوتیشن میشود سیستیک فیبروسیس بود. چی؟ سیستیک فیبروسیس ببینید شاگردان عزیز. سیستیک فیبروسیس. این چه نوع اختلال است؟ این در این نوع اختلال سیستم هاضمه و سیستم تنفسی را میگیرد، چنانچه غدواتی که مخاط ترشح میکنن اینا را دچار اختلال میسازه. مثالش مثلا ششها چکار میشه؟ ششها دچار اختلال میشه. یا مثلا میدهشان، این سیستم تنفسی و این سیستم گوارشی و سیستم هاضمه. ببینید کسایی که به سیستیک فیبروسیس مبتلا هستن مثال ششهای اینا را دور بر ششهای اینا را چی میگیره؟ اگر ما شما را ششها مد نظر بگیریم دور بر ششهای زیرا یک نوع مخاط احاطه میکنه که یک نوع صدای خیر مانند به خود میگیرن. به خاطر چه؟ به خاطر که یک نوع مخاط دمو کناره های ششهای زیرا را شو میکنه میگیره. سه شاگرد عزیز، خب درس امروز به اینجا به پایان میرسه. شاگرد عزیز ببینین همچنان سوالات فصل ما شما داریم که در کار خانگی تان هست. مثالش میوتیشن رو تعریف نمده و بگوید که به میوتیشن جن به کدام دلیل میوتیشن نقطه هم میگه. ببینید به خاطر چی؟ به خاطر که اگر ما کروموزوم مد نظر بگیریم، ببین کروموزوم مد نظر بگیریم، جین ها به شکل دانه های تسبیح در ایزان موقعیت دارن و چون یک دانه جین مساب میسازه از خاطر میگه چی؟ نقطه ای. و همچنان میوتیشن گفتیم برای تغییرات آنی ناگهانی که در مواد های ارثی با وجود میه. مواد های ارثی وقتی که میگیم یعنی چی؟ یعنی جن، یعنی کروموزوم ها، اینا کلش مواد های ارثی هستن. وقتی بگیم دی ان ای، آر ان ای، کلش مربوط مواد های ارثی میشه که اینا اگر نباشه انتقال از والدین به اولاد چه انتقال نمیکنه. درست است؟ خب شاگردای عزیز ببینید عوامل میوتیشن کدام ها ان نام بگیرید. مثالش ما گفتیم اشعه ماورای بنفش به خاطر کلایه اوزون روزانه و اساس فعالیت های نامناسبی که انسان ها انجام میتن اینا روز به روز تخریب میشن، اینا میتونه عاملش باشه. دیگه مثلا نوشیدن الکل میتونه باعث میوتیشن شوه و همچنان استفاده از انواع دواها و استفاده زیاد از دواها و بعضی دواها البته میتونه باعث میوتیشن شوه. درست است؟ خب شاگرد عزیز شما با استفاده از ویدیو، با استفاده از متنی که در فصل دوم وجود داره شما چکار میکنین؟ اینمی سوالات فصل دوم در خانه در کتابچه هایتان نوشته میکنین. یادتان باشه کتاب در این قسمت خانه خالی داره، شما به هیچ عنوان اینا رو با قلم پر نمیکنین به خاطر که سال بعدی دیگه دوستایتان و همچنان همشهری یا هموطنای شما چکار میکنن؟ از اینا استفاده میکنه. درست است؟ پس کوشش بکنین که اینا رو در کتابچه‌هایتون اول کپی بکنین، بعد از جوابایشون چیکار میکنین؟ برسانین. صحیح شد؟ موفق باشین شاگردای عزیز. تا دیدار بعدی شما رو به الله پاک میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.